جانان نظری کو ز وفا داشت ندارد، لطفی که از این پیش به ما داشت ندارد. رحمی که به این غمزده اش بود نمانده است، لطفی که به این بی سر و پا داشت ندارد. آن پادشه حسن ندانم چه خطا دید، کان لطف که نسبت به گدا داشت ندارد. گر یار خبردار شود از غم عشاق، جوری که به این قوم روا داشت ندارد. وحشی اگر از دیده رود خون عجبی نیست، کان گوشه چشمی که به ما داشت ندارد. کار خوبی نه به گفت دگران باید کرد، هرچه فرمان بدهد حسن چنان باید کرد. تیغ تیز و دل بیرحم چرا داد خدا، جوی خون بر در بیداد روان باید کرد. گاه باشد که مروت ندهد رخصت جور، چون بود مصلحت ناز همان باید کرد. سنت ملت خوبی است که با صاحب عشق، دوستی از دل و خصمی به زبان باید کرد. گو زبان درد سر عاشق و معشوق مده، چیست پوشیده از ایشان که چنان باید کرد. وحشی آزار حریفان کند از کم ظرفی، دفع بدمستیش از رطل گران باید کرد. خوش آن نیاز که رفع حیا تواند کرد، نگاه را به نگاه آشنا تواند کرد. خوش آن نگاه که در آشنایی اول، شروع در سخن مدعا تواند کرد. خوش آن غرور که وام 200 جواب سلام، به یک کرشمه ابرو ادا تواند کرد. خوش آن ادا که هزاران هزار وعده ناز، به نیم جنبش مژگان روا تواند کرد. خوش آن فریب که در عین تیغ راندنها، علاج دعوی 100 خونبها تواند کرد. خوش است طرز اداهای خاص با وحشی، خوش آن که پیروی طرز ما تواند کرد. در دل همان محبت پیشین باقی است، آن آرزو که بود در این سینه باقی است. بازآ و حسن جلوه ده و عرض ناز کن، کان دل که بود صاف چو آیینه باقی است. از ما فروتنی است بکش تیغ انتقام، بر خاطر شریفت اگر کینه باقی است. نقدینه وفاست همان بر عیار خویش، قفلی که بود بر در گنجینه باقی است. وحشی اگر ز کسوت رندی دلت گرفت، زهد و صلاح و خرقه پشمینه باقی است.